سلام علیکم. چندین سال ما کوشش کردیم که یک کمپین شروع کنیم در افغانستان با درخت شاندن، لیکن متاسفانه نظر به مصرفیات دیگه پروژه‌ای که داریم نتونستیم که کمپین ان شاء الله عملی کنیم. لیکن امروز میخوایم که نیاز نیست چرا ما باید کمپین کنیم. شما هر تکتون که در این ویدیو میبینین میفهمین ارزش درخشاندن چقدر هست و خصوصا به کشور ما، به اقلیم ما، به هوا، به صحت ما و حتی در اسلام رسول الله صلی الله علیه و آله بسیار زیاد ارزش داده به درخشاندن و هست صدقه جاریه برش گفته. الله سبحانه و تعالی کدام وقت که مثال جنت میده، مثال درخت ها میده، مثال چی میده؟ کدام وقت که ما یگان از ذکر از کار میکنیم الله سبحانه مثال درخت میده که من در جنت یک درخت خود دادم. همچنان اگر شما ببینید سدرت المنتهی یعنی درخت و بحث کردن تا فردا ما باز کردن میتونیم، لیکن چی کردن میتونی؟ ان شاء الله همین ویدیو که میبینی برادر از یک کار کن. اول برو یک درخت ان شاء الله نزدیک خانید یا بیرون خانید یا داخل خانید اگر بشانی و از او ان شاء الله مردم استفاده کنن. اگر مردم دفعتا استفاده نکنن امو هوا خوب میشه و یک استفاده کلان است و همو عکس بگی در کامنت بنداز که ما درخت شاندیم. ان شاء الله ما خودم برات از طرف خودم یک تحفه برات میدم و نمیخوام دیگه هیچ کامنت در کامنت ببینم پایین، لیکن فقط عکس خودت به همراه درخت نه که پیش از پیش وجود داره، نه درختایی که خودت شاندی. ان شاء الله تعالی میتونیم کل ما به این کمپین شریک شویم. اگر تونستیم 2 لک نفر 5 درخت هم بشانن در این سال میتونیم 1 میلیون درخت بشانیم و این چیز کم نیست. 1 میلیون درخت مشکلات زیاد ما رو حل کرده میتونه. سلام علیکم.